درود بر شما. محمد لامعی هستم و میخوام بخش دیگری از کتاب حال درمانی با دستان شفابخش رو که نوشته باربارا آن برنر هست رو براتون بخونم. خوشحال میشم اگر لایک کنید و برای دوستان خودتون ارسال کنید. تقدیم به همه کسانی که در راه سفر به خانه اند. اصوات در شفا. مطابق یافته‌های من در حال، رنگ و صوت مستقیما با یکدیگر در ارتباط هستند. تولید اصواتی با فرکانس‌هایی به خصوص و فرستادن آن به درون حوزه نه تنها رنگ‌های به خصوصی را تولید می‌کند، بلکه عاملی قدرتمند در شفا محسوب می‌گردد. شفای بیماری MS در میان شفاگران دشوارترین کار است. تأثیر بر حوزه انرژی مبتلایان به این بیماری و ایجاد تغییر در آن بسیار مشکل است. در خلال یکی از دوره‌های فشرده آموزشی که برای دانشجویان تشکیل داده بودم، دانشجویی در میان ما بود که به این بیماری مبتلا بود. نام این بیمار لیز بود. من و دانشجویان در خلال جلسات هفتگی گاهی به مداوای او می پرداختیم. چند نفر از دانشجویان توانستند در حوزه ناحیه لگن او زخم بزرگی را تشخیص دهند. در نخستین جلسه گروه درمانی که برای لیز تشکیل دادیم، حاله او را به طور عمومی پالایش کردیم و او در طی این عمل عواطف بسیاری را تجربه کرد. ما به شفای او پرداختیم، او را در آغوش گرفتیم و همراه با او گریستیم. اما در پایان دومین جلسه من و یکی از دانشجویان که استفاده از حس برتر را آموخته بود متوجه شدیم که پارگی حاله او کماکان باقی است. در طول هفته هر یک از دانشجویان با روشی که بیشتر در آن تبحر داشت به درمان او می پرداخت. برخی بلور را ترجیح می دادند، برخی از نیروی عشق استفاده می کردند، برخی به جراحی معنوی می پرداختند و گروهی نیز در به کارگیری اصوات کار آزموده بودند. در پایان هفته مجدداً به درمان لیز پرداختیم. هر یک از دانشجویان بیشترین تلاش خود را به عمل آورد. چند نفر از اصوات استفاده می کردند. 2 نفر با بلور کار می کردند. چند نفر از نیروی عشق بهره می گرفتند و برخی صرفاً به جاری ساختن انرژی می پرداختند. گروه ما به طور هماهنگ به کار مشغول بود. پس از مدتی دریافتیم که با همکاری گروه بلور درمانی و صوت درمانی می توان زخم مذکور را از حوزه لیز خارج کرد. تولید صوت موجب سوس شدن پیوند زخم با حوزه می شد و بلور به عنوان چاقوی جراحی عمل می کرد. پس از جدا کردن بخشی از زخم، گروه صوت درمانی با تغییر شدت فرکانسی بخش‌های دیگری از زخم را سست می‌کردند. به همین ترتیب توانستیم زخم را به طور کامل از حوزه جدا کنیم. پس از پایان جلسه لیز مدعی بود که درد 15 ساله پایش بهبود یافته است. راه رفتن برای او خیلی آسان‌تر شد و اکنون که 4 سال از آن زمان می‌گذرد هنوز هم در راه رفتن مشکلی ندارد. این گوشه کوچکی از فرایند خوددرمانی بود. لیز که میتوان گفت قبلا به طور کامل فلج بود، اکنون در بهره برداری از بدن خود پیشرفت زیادی نموده است. از آن هنگام من به طور معمول در جلسات شفاگری از صوت استفاده می کنم. من صوت را مستقیما بر روی چاکراها تولید می کنم و این موجب شارژ و تقویت آنها می گردد. روش کار چنین است که دهان خود را در حدود 3 سانتیمتری بالای چاکرا قرار می دهم. هر چاکرا دارای فرکانس صوتی به خصوصی است. البته شدت و
بسامد مربوط به هر یک از چاکراها در افراد مختلف متفاوت است. برای یافتن فرکانس هر چاکرا دامنه صوت را اندک اندک تغییر می دهم تا جایی که بازتاب صوت را احساس کنم. بیمار می تواند این انعکاس را شنیده یا حس کند. از آنجا که من در آن واحد قادر به دیدن چاکرا نیز هستم و عکس‌العمل چاکرا را نیز زیر نظر دارم، هرگاه به فرکانس درست میرسم چاکرا به طرف بالا می جهد و شروع به چرخشی سریع و یک نواخت می نماید و رنگش شفاف می گردد. با ادامه یافتن صوت چاکرا به قدری شارژ می شود که انرژی آن برای باقی ماندن در وضعیت جدید کافی خواهد بود. سپس به سراغ چاکرای بعدی می روم. معمولاً از چاکرای اول آغاز می کنم و تا هفتمین چاکرا پیش می روم. یکی از آثار جالب توجه این روش که معمولاً بیمار آن را حس می کند افزایش توان جسمی در بدن اوست. چنانچه انرژی یکی از چاکراها از حد معمول بسیار کمتر باشد، به احتمال زیاد بیمار قادر به تجسم رنگ به خصوص آن چاکرا در ذهن نخواهد بود. این نقیصه با استمرار در صوت دهی رفع خواهد شد. هر بار که عمل صوت دهی را در جلسه‌ای به نمایش گذاشتم، انعکاس صوت توسط چاکرا به وسیله همه حضار قابل تشخیص بوده است. روش به کار رفته در مورد چاکراها را میتوان برای اعضا و استخوان‌های بدن نیز به کار برد. برای این کار دهان خود را با همان فاصله در بالای بخشی از بدن که عضو مربوطه در آن قرار دارد نگاه داشته و به صوت دهی میپردازم. در این حال با بهره‌گیری از حس برتر عضو مذکور را نگاه میکنم تا پاسخ آن را به صوت مناسب تشخیص دهم. تأثیر این عمل می تواند پالایش جریان یافتن انرژی یا تقویت عضو مورد نظر باشد. تنها کاری که انجام می دهم انتظار برای یافتن فرکانس صوتی مناسب و استمرار تولید صوت مناسب است. با این روش در عرض چند ماه موفق به درمان زخم‌های کلیتی شده‌ام و بدین ترتیب بیمار از تست نخاعی که پزشکان تجویز کرده بودند رهایی یافت. پخش نواری که صوت مناسب بر آن ضبط شده بود به صورت 1 یا 2 روز در میان بخشی از این روند درمانی بود. این نوع درمان ضمناً برای شفای دیسک کمر، افزایش رشد بافت‌ها، پاکسازی سیالات راکت در بدن، بهبود سیستم عصبی و تنظیم اعضاء مختلف مجاور با یکدیگر بسیار مؤثر است. مطابق یافته‌های من، برقراری سلامتی در اعضاء مختلف، بافت‌ها، استخوان‌ها و سیالات بدن هر یک مستلزم تون و مدولاسیون به خصوصی است. علاوه بر صوت دهی به صورت تون میتوان از انواع مختلف صوت بهره برد. در تعالیم سنتی هندیان هر چاکرا دارای صوتی به خصوص و حرف سانسکریت ویژه است. من هنوز از این نمادها استفاده نکردم، ولی تصور میکنم که آنها قدرت‌های درمانی فوق‌العاده‌ای داشته باشند. برخی از گروه‌های موسیقی مانند رابیگس قطعاتی برای گشودن چاکراهای مختلف اجرا می‌کنند. در یکی از همین کنسرت‌ها که من حضور داشتم، رابی گروه همسرایان خود را بران داشت تا 2 ساعت بدون وقفه بخوانند. در طول این مدت نغمه‌ها به ترتیبی تنظیم شده بودند که چاکراها را از پایین به بالا بگشایند. در پایان کار بیشتر چاکراهای اکثر حضار آشکارا باز شده بود. برای همه شب بسیار خوبی بود. موسیقی می تواند بسیار شفابخش باشد. مروری بر فصل 23. 1.
با ذکر مثال توضیح دهید که شفاگر چه هنگام میتواند رنگ نور دریافتی خود را آگاهانه کنترل کند. چرا؟ 2. به جریان انداختن رنگی انتخابی از چه لحاظ دشوار است؟ 3. زردسازی یعنی چه؟ 4. تأثیر عمومی رنگ‌های زیر در شفا چیست؟ قرمز، نارنجی متمایل به قرمز، طلایی، سبز، سرخ، آبی، ارغوانی و سفید. 5. عمده‌ترین مورد استفاده رنگ‌های ارغوانی روشن و نقره‌ای چیست و بین این دو چه تفاوتی وجود دارد؟ 6. نور سیاه چگونه به کار گرفته می شود؟ 7. تلفیق نور آبی ارغوانی با ماساژ عمقی بافت‌ها چه تأثیری دارد؟ 8. روش تغییر رنگ‌ها در هنگام جاری ساختن آنها چیست؟ چند روش را نام ببرید. 9. آیا در شفا بین رنگ و صوت رابطه‌ای وجود دارد؟ آن چیست؟ 10. صوت بر اساس کدام یک از اصول علم فیزیک در شفا مؤثر است؟ 11. روش بکارگیری صوت در مورد هر یک از چاکراها چیست؟ اثر این عمل بر چاکرا چیست؟ 12. چگونه میتوان روش صوت‌دهی را در مورد اعضای بدن به کار برد و تأثیر این عمل چیست؟ 13. نوت صحیح در صوت‌دهی را چگونه می‌یابید؟ 2 شیوه را نام ببرید که از صحت عمل خود اطمینان کسب می‌کنید. 14. آیا می‌توانید به طور منفعل برای صوتی که راهنمایان تولید می‌کنند مجرا شوید؟ این صوت با صوت فعالانه‌ای که در بالا تشریح شد چه تفاوتی دارد؟ فصل 24. تمرینی برای تجربه زمان غیر تسلسلی. بنتوف در کتاب مهار آونگ وحشی برای روشن کردن این نکته تمرینی را ارائه می دهد. ساعتی را به گونه‌ای در معرض دید خود قرار دهید که بدون حرکتی قادر به دیدن عقربه ثانیه شمار آن باشید. سپس در وضعیت مدیتیشن قرار گیرید. هنگامی که به آگاهی برتر منتقل شدید، چشمان خود را گشوده عقربه ثانیه شمار را نگاه کنید. چه اتفاقی می‌افتد؟ بسیاری از افراد در این هنگام تصور می‌کنند که عقربه مذکور یا کاملا ایستاده و یا حرکت آن کند شده است. البته به محض مشاهده این وضعیت احتمالاً عکس‌العمل عاطفیتان شما را به وضعیت بی‌دغدغه و عادی زمان خطی باز می‌گرداند و عقربه به جلو پریده سرعت معمول خود را باز می‌یابد. در اینجا چه رخ داد؟ بر اساس اظهارات بنتوف زمان به صورت درونی تجربه می شود، نه خطی، و ما برای خود ساختار خطی را به طور فرضی خلق می کنیم. ادگار کیس و جین رابرتس از واقعیتی چند بعدی سخن به میان می آورند که طی آن تمام گذشته و آینده ما هر یک در بعد مربوط به خود در لحظه حاضر موجود هستند. آنان معتقدند که هر شخصیتی در هر یک از ابعاد زیر مجموعه‌ای از روح یا وجودی عظیم‌تر است. بر اساس اظهارات رابرتس ما قادریم به درون این ابعاد یا زندگی‌های دیگر نفوذ کنیم و دانش و ادراک ملازم با هر یک را به خود به این بعد منتقل کنیم و از آن در جهت استحاله خود بهره گیریم. به عبارتی روشن‌تر، شیوه زندگی ما در این بعد که ما آن را تمامیت زندگی می‌نامیم، بر گذشته و آینده ما
تأثیر می‌گذارد. درک این گفته بسیار دشوار است، اما همین مفاهیم ما را در ادراک محدودیت‌های ذهنی خیش در باب سرشت هستی یاری می‌کنند. هنگامی که سیر تکاملی انسان را از اصل قرار دهیم، زندگی‌های گذشته می‌توانند در شفاگری و شیوه‌های مختلف درمانی بسیار مؤثر باشند. این مقوله‌ای نیست که خود را با آن سرگرم کنیم یا به واسطه آن نفس خیش را ارضا نماییم. همه ما مایلیم چنین بیندیشیم که قبلاً ملکه یا رهبری بزرگ بودیم. هیچکس مایل نیست تصور کند که در زندگی‌های پیشین روستایی، فقیر، قاتل و یا امثال اینها بوده است. اما اصولاً مسئله چیزی دیگر است. حسن آشکار تجربه مجدد زندگی‌های پیشین این است که از این طریق شخصیت فردی ما از مشکلاتی رها می شود که همکنون مانعی در راه پرورش بیشترین ظرفیت وجودی و انجام دادن رسالت اصلی زندگی ما محسوب می گردند. مشکلاتی که با زندگی‌های پیشین پیوند دارند همواره به دشواری‌های زندگی فعلی مربوط هستند. این امر هنگامی آشکار می شود که خاطرات گذشته به شکلی طبیعی و بدون اعمال فشار به یاد آیند. یادآوری طبیعی گذشته اصل بسیار مهمی است که هر شفاگر یا درمانگری باید به خود بسپارد. به این ترتیب با یافتن رابطه وقایع مربوط به زندگی‌های پیشین و این زندگی می‌توان مشکلات موجود را رفع کرد. برخی از درمانگران بلافاصله پس از لمس بدن بیمار زندگی‌های پیشین او را مشاهده می‌کنند. به عنوان مثال در شیوهی که به روش مادرانه موسوم است و طی آن درمانگر بیمار را همچون فرزندی در آغوش می‌گیرد، او می‌تواند اطلاعات به دست آمده را به گونه‌ای قابل درک مطرح کرده در درمان مورد استفاده قرار دهد. دیدن و شفای شوک عاطفی زندگی‌های پیشین. من برای دیدن و شفای شوک‌های عاطفی مربوط به زندگی‌های پیشین از 3 روش عمده استفاده می‌کنم. کاربرد هر یک از این روش‌ها به سطحی از حاله که به درمان آن می‌پردازم بستگی دارد. تمام لایه‌های حوزه از کالبد کتری به پایین تحت تأثیر این شوک‌ها قرار دارند. در 4 سطح تحتانی حوزه این شوک در قالب انسدادی معمولی در جریان انرژی رخ می‌نماید، اما در لایه‌های اتری و کلیشه‌ای کتری در ساختار لایه اثر می‌گذارد. علاوه بر این، شوک حاصل از زندگی‌های پیشین در سطح کتری مانند حلقه یا نواری به دور سطح تخم مرغی آشکار می‌گردد. گاهی ممکن است در حال سخن گفتن با بیمار صحنه‌ای از گذشته که مربوط به بیماری مورد نظر است به من نشان داده شود. گاهی با قرار دادن دستانم بر روی یکی از موانع انرژی زندگی گذشته‌ای را که با آن انسداد در ارتباط است مشاهده می‌کنم. برای قرائت زندگی‌های مربوط به ناهنجاری‌های سطح تخم مرغی صرفاً دستانم را روی نوارهای یاد شده قرار می‌دهم و صحنه‌های مربوطه را می‌بینم. اینک مایلم 3 روش فوق را با ذکر جزئیات بیشتری تشریح کنم. شفای انسدادهای مربوط به زندگی‌های پیشین در 4 کالبد تحتانی حوزه انرژی. یکی از طرق پالایش شوک‌های بجامانده از زندگی‌های پیشین که آن را در مرکز شفابخشی گلندل در کالیفرنیا از پیتی پیترسون آموختم، در پاکسازی شوک‌هایی که آزادی عمل فرد را در این زندگی تحت شعاع قرار می‌دهند بسیار مؤثر است. این شیوه ابتدا پاکسازی انسدادهای زندگی کنونی را متمح نظر قرار می‌دهد.
در این روش شفاگر با تمرکز انرژی در منطقه مسدود شده انسداد را دفع می کند. معمولاً در اثر این عمل شوک مربوطه نیز آزاد می شود. نخستین لایه‌های انسداد معمولاً به زندگی کنونی مربوط می شوند. با پاکسازی لایه‌های اولیه، شوک‌های مربوط به زندگی پیشین آشکار می شوند و به همان ترتیب پالایش می شوند. برای انجام دادن این عمل شفاگر باید دارای مهارت کافی باشد و قادر به تحمل عواطفی بسیار نیرومند، رنجاور، وحشتناک یا عکس‌العمل‌های خشم‌آلود بیمار باشد. شفاگر وظیفه دارد که در هنگام تجربه این عواطف از سوی بیمار تا غلبه کامل بر آنها به عنوان قوت قلبی در کنار بیمار باقی بماند. چنانچه او تحت تاثیر این عواطف قرار گیرد، مجاز به پس کشیدن انرژی خود نیست، بلکه باید با ادامه دادن حضور خود انرژی مورد نیاز بیمار را برای حفاظت او مستمراً جاری سازد. با استمرار این انرژی، بیمار در حین تجربه عواطف مسدود شده برای ادامه کار نیروی کافی دریافت می کند و می تواند خود را پالایش نماید. در این روش شفاگر مانند همیشه کار خود را با هماهنگ کردن و برقراری تعادل بین سه حوزه انرژی بیمار، شفاگر و حوزه انرژی کیهان آغاز می کند. فصل 22. وی سپس در خلال چلاتیون از موانع موجود در سیستم انرژی بیمار آگاه می گردد و از طریق الهام به انسدادی هدایت می شود که در آن جلسه مورد نظر است. سپس دستان خود را بر روی موضع مورد نظر قرار داده به ارسال انرژی می پردازد. در بسیاری از موارد دست چپ در پشت بدن و دست راست در جلوی آن قرار می گیرد. پس از جاری شدن مقدار کافی از انرژی، شفاگر از بیمار می خواهد که حافظه خود را مرور کند و به نخستین واقعه‌ای بازگردد که موجب ایجاد مانع مذکور شده است. در این حال که بیمار در زمان به گذشته باز می گردد، شفاگر کماکان به ارسال انرژی ادامه می دهد و معمولاً تصاویری از وقایع مورد نظر دریافت می کند. بیمار نیز این تصاویر را می بیند یا عواطف مربوطه را مجدداً تجربه می کند. گاهی نیز هر دو حالت صادق است. او ممکن است صرفاً ناظر وقایع باشد یا دوباره در آنها زندگی کند. بسته به موقعیت و صلاح دید شفاگر، وی می تواند آنچه را که می بیند به بیمار بگوید یا سکوت اختیار کند. صحبت در مورد تصاویر دریافتی همیشه کار مناسبی نیست، به خصوص هنگامی که بیمار تصویری دریافت نکند. شفاگر همیشه باید به حوزه انرژی بیمار احترام بگذارد. حوزه بیمار تعیین کننده میزان تحمل بیمار در مورد اطلاعات مربوط به هر شوک است. اما در مواقعی که بیمار در حال تجربه مجدد وقایع است، تعیین صحت و سقم مشاهدات وی از طرف شفاگر ضروری است. تشخیص زمان مناسب برای رؤیت علت شوک بسیار مهم است. با آشکار شدن اطلاعات مربوط به زندگی‌های پیشین در لحظه مناسب، بیمار قادر می‌گردد تا خود را درک کرده عشق ورزی به خویش را بهتر بیاموزد. چنانچه این عمل در زمانی نامناسب صورت گیرد، می تواند موجب افزایش منفی گرایی فرد نسبت به خویش و سایرین گردد. به عنوان مثال، اگر کسی در زندگی قبلی خود در رابطه با فرد دیگری دست به اعمال خشونت آمیز زده باشد، در این زندگی نخواهد توانست بدون احساس گناه شدید خاطرات مذکور را تحمل کند. چنانچه او قربانی آن ماجرا را در این زندگی نیز بشناسد، شرایط میتواند از این هم وخیم‌تر گردد. بالعکس، اگر او در زندگی پیشین قربانی بوده باشد و مسئول آن حادثه را در این زندگی بشناسد، ممکن است کدورتی را که در حال حاضر نسبت به وی احساس می‌کند توجیه کرده و آن را افزایش دهد.
پس از تجربه شوک در حد لزوم، شفاگر از بیمار میپرسد که آیا آماده رها کردن آن خاطره هست؟ اگر پاسخ مثبت باشد، وی آن را از حوزه خارج می‌کند. تجربه مجدد شوک پیوند آن را با حوزه انرژی سست می‌کند. بنابراین خارج نمودن آن ساده تر می‌گردد. سپس شفاگر و بیمار با همکاری یکدیگر حفره به وجود آمده را با نور سرخ بلا شرط پر می کنند. این عمل که در فصل 23 نیز تشریح شد، از مجرای چاکرای قلب انجام می شود. چنانچه پاسخ بیمار به پرسش فوق منفی باشد، هنوز تجربیاتی در رابطه با شوک مورد نظر باقی مانده است. از سوی دیگر ممکن است شفاگر تشخیص دهد که هنوز زمان رها کردن شوک فرا نرسیده است. او در این شرایط به ارسال انرژی ادامه می دهد و برای تجربه بخش‌های بیشتری از وقایع گذشته به بیمار کمک می کند. وی برای تسهیل کار غلظت و فرکانس انرژی را افزایش می دهد و این عمل آنقدر ادامه می یابد تا بیمار آماده رها کردن شوک و پر کردن جای آن با نور سرخ گردد. اگر پس از این اعمال باز هم موضع پاک نشده باشد، وجود شوکی دیگر در لایه‌های عمیق‌تر اثبات می‌گردد. من گاهی مشاهده کردم که 5 شوک مختلف بر روی یکدیگر قرار داشتند و هر یک با یکی از زندگی‌های پیشین مرتبط بودند. این 5 لایه پس از پاکسازی شوک‌های مربوطه به زندگی کنونی آشکار شده بودند. به عبارت دیگر، شوک‌های موجود در حال به ترتیب وقوع بر روی یکدیگر قرار می‌گیرند و با پاک کردن هر یک لایه زیرین آشکار می‌گردد. بسیاری از اوقات هنگامی که بیمار یکی از وقایع گذشته را مجدداً تجربه می‌کند، تأثیر بسیار شدیدی در حوزه انرژی به وجود می‌آورد. روزالین برویر این اختلال را جابجایی جریان مستقیم حوزه نامیده است. طبق اظهارات برویر، در طی این جابجایی حوزه نسبت به مواقع عادی بسیار بزرگتر می شود، اما در عین حال سرعت بالای ارتعاشی خود را حفظ می کند. پس از این واقعه در مدتی که حدوداً 48 ساعت به طول می انجامد، انرژی به میزان 2 برابر حجم معمول در حوزه باقی می ماند و بیمار در طی این مدت بسیار حساس و آسیب پذیر می گردد. به علاوه در این دوره حافظه و آگاهی در حد بالایی گشوده شده، جریان خاطرات به درون آگاهی فرد ادامه می یابد. در این حال قرار گرفتن بیمار در محیطی ساکت، امن و سرشار از انرژی برای استمرار و تکمیل روند شفا فوق‌العاده اهمیت دارد. در این دوره تجربیات ناخوشایندی که از منابع بیرونی سرچشمه می‌گیرند، عمیقاً بر بیمار اثر می‌گذارند و باید به شدت از آنها اجتناب کرد. اکنون هنگام آن است که حوزه به بازیافت و استقرار مجدد جریان‌ها و الگوهای انرژی سالم بپردازد. اگر این الگوها مسیر صحیح جریان انرژی در مدت 48 ساعت به طور ثابت برقرار باشند، به بخشی از جریان طبیعی حوزه بدل شده تندرستی را تضمین می‌نمایند. توضیح وقایع در روند شفا برای بیمار بسیار اهمیت دارد. شفاگر باید بر اهمیت دوره نقاهت تأکید کند و بیمار را در این برهه به مراقبت از خویش تشویق نماید. حفظ حرمت قدرت درونی نیز در این دوره مهم است. در واقع دوره نقاهت با دوره پس از تجربه شوک شباهت زیادی دارد. هنگامی که بیمار در زمان به عقب باز می‌گردد و شوک‌های حوزه انرژی را یکی پس از دیگری پالایش می‌کند، معمولاً در هر مرحله موضع مربوطه پاکتر و شفافتر می‌گردد. پیش از پرداختن به هر لایه پیشین با نور سرخ عشق بلا شرط پر می شود. بنابراین واضح است که هر یک از شیوه های پاکسازی انسدادهای حاله
در نهایت به رفع مشکلات زندگی‌های پیشین منجر می‌گردد. این روش شیوه بیشتر طرق معنوی است. بسیار ضروری است که پاکسازی شوک‌های دگرزمانی با در نظر گرفتن میزان پیشرفت بیمار در سلوک معنوی و در زمان مناسب انجام گیرد. این نقطه زمانی در دسترس قرار می‌گیرد که قسمت اعظم شوک‌های مربوط به زندگی کنونی پاک شده باشند، یعنی هنگامی که فرد نظم را در حدی وسیع سرلوحه خود قرار داده باشد و برای گریز از مشکلاتی که باید در این زندگی اکنون و اینجا با آنها روبرو گردد، زندگی‌های پیشین را دستاویز قرار ندهد. پاکسازی شوک‌های دگرزمانی در زمانی مناسب مناطق معینی را پالایش می‌کند که ظاهراً حتی با مقدار متنابهی تلاش معنوی نیز پاک شدنی نمی‌نمودند. این عمل گاهی می‌تواند سرمنشأ تحولاتی عظیم در زندگی جاری انسان گردد. به عنوان مثال، بیماری را می‌شناختم که اسیر زندگی زناشویی ناهنجاری بود. با اینکه شوهر او مدام به آزار جسمی همسرش می‌پرداخت، وی در نهایت با تجربه 15 زندگی گذشته خود به نقطه‌ای رسید که به شیوه‌های مختلف توسط مردان مورد بهره برداری قرار می‌گرفته است. بدین وسیله او سررشته وابستگی خود را یافت، زیرا به واسطه این الگوی کارمیک مردان را صاحب قدرت و مسئولیت تام تصور می‌کرد. او دریافت که این باور همواره در شرایطی در او تقویت گشتی که از نظر قدرت جسمی نسبت به مردان ضعیفتر بوده و غلبه مردان بر او سناریوی اصلی زندگی‌های فوق بوده است. پس از این تجربه زندگی او کاملاً دگرگون شد. وی اکنون آزاد، خوشبخت و تندرست است. او ترس از تنهایی را به فراموشی سپرده و اینک در راه آموختن عدم وابستگی و مسئولیت پذیری در رابطه با زندگی خویش است. شفای شوک‌های زندگی‌های پیشین در لایه‌های کلیشه‌ای اتری و کتری. برای درمان آن دسته از مشکلات ساختاری در حالی که متأثر از زندگی‌های پیشین هستند، همان اقداماتی را به کار می‌بریم که در فصل 22 برای درمان سطح کلیشه‌ای ذکر شد. تنها تفاوت اساسی و حائز اهمیت در اینجاست که در این مورد شفاگر موظف است در یاد گرفتن رابطه مسائل زندگی کنونی و تجربیات گذشته بیمار را یاری کند. اختلالات ساختاری این لایه از حوزه که به زندگی‌های پیشین مربوط هستند معمولاً موجب نقص عضو مادرزادی بیمار می‌گردند. شیوه برخورد با این مسائل بسیار اهمیت دارد، زیرا ریشه‌های آنان در اعماق روح بیمار نفوذ کرده است. واضح است که بخشی از وظایف اصلی فردی که دچار نقص عضو مادرزاد است، مقابله با مشکل مذکور در بعد فیزیکی و روانی می باشد. این عمل به نوبه خود موجب می گردد تا بیمار به رفع مشکل معنوی خاصی بپردازد که دلیل تولد او در این جهان بوده است. در ذهن داشتن اهمیت حیاتی این امر برای شفاگر ضروری است. مسئله صرفاً بر سر رفع نقیصه جسمی نیست، اگرچه این امر غالباً انگیزه مراجعه بیمار به شفاگر است، بلکه آنچه اهمیت دارد شفای روح است. این حقیقت از دیدگاه لایه کلیشه‌ای به معنی تقویت حاله و همسون نمودن آن با انرژی کیهانی می باشد. در مورد مربوط به مردی جوان به نام جان، در نخستین جلسه اختلالات ساختاری موجود در حاله او را مشاهده کردم. علاوه بر این تصویری از زندگی‌های پیشین او را دریافت کردم که به این جراحت حوزه انرژی مربوط می‌شد.
تصاویر 24.1 الی 24.5 نشان دهنده اقداماتی است که در این مورد به عمل آوردم. این جوان قبلا در مورد مشکل خود با من صحبت نکرده بود. هنگامی که او به نزد من آمد، حاله او در سطح کلیشه‌ای کتری مانند شکل 24.1 بود. این شکل را با تصویر 7.13 در فصل 7 مقایسه کنید. این تصویر نشان دهنده شکل طبیعی حاله در این لایه است. در شبکه خورشیدی او به جای پره‌های زرین زیبای تشکیل دهنده گلبرگ‌های دوار چاکرا، چیزی شبیه به لکه‌های خورشیدی مشاهده می‌شد. جرمی بزرگ و حلزونی از جنس انرژی که به رنگ قرمز، زرد و سیاه بود. گرداب‌های تیره کوچکی را ایجاد کرده بود که جریان انرژی را به بیرون حوزه هدایت می‌کرد. بیشتر چاکراهای دیگر که در اینجا مشاهده نمی‌شوند سالم بودند. جریان عمودی زرین قدرت در امتداد نخاع انحرافی بزرگ به سمت راست داشت، یعنی به سمت لکه خورشیدی، و رنگ آن به تیرگی گراییده بود. در بخش پسین چاکرا نیز گرداب‌های خاکستری ثانویه کوچکی شکل گرفته بودند. هنگامی که جان در مورد زندگی خود سخن می‌گفت، ناگهان او را در یکی از زندگی‌های پیشین در عصر چنگیزخان دیدم. در این صحنه او با لذت فراوان در حال کشتن سربازی از لشکر متخاصم بود. اسلحه او گرزی با میخای درشت بود. او به وسیله آن سر دشمن را متلاشی نمود. همزمان با فرود آمدن گرز، دشمن نیزه‌ای را در شبکه خورشیدی او فرو برد. در این حمله دو جانبه هر دو سرباز کشته شدند. در نتیجه این تجربه او در طی زندگی‌های بعدی همواره احساس می‌کرد که به جریان انداختن انرژی حیاتی همراه با هیجان و قدرت منجر به صدمه و مرگ خواهد شد. در زندگی کنونی جان همواره از به کار انداختن نیروی حیاتی درون خیش به شکل منسجم و کامل سر باز می‌زد و در عوض آن را به صورت اجزای کوچکتر تقسیم و ابراز می‌کرد. حرفه او که کارگردانی گروه بازیگران تئاتر بود، به عنوان ابزاری جهت تلفیق بخش‌های منفک وجودی او به کار می‌رفت. او به واسطه جای دادن خصایص مختلف نیروی قدرتمند حیات در شخصیت‌های مختلف نمایش خود، نتایج حاصل از بکارگیری یکجای این قدرت را تجربه می‌کرد. بدین ترتیب نمایش‌های او در واقع زندگی‌های کوچک بودند که شیوه ابراز وجود را به او می‌آموختند. هنگامی که او به مطب من آمد، از انحراف مهره او آگاه نبودم تا اینکه با معاینه پشت او آن را با چشم فیزیکی مشاهده کردم. این انحراف مادرزاد بود و او هرگز برای رفع آن خود را به دست جراحان نسپرده بود. مادرزاد بودن مشکل مرا متقاعد کرد که مسئله به یکی از زندگی‌های پیشین باز می‌گردد. در آغاز کار به پالایش عمومی حوزه پرداختم و سپس با استفاده از بلور انرژی راکت جراحت مرکز خورشیدی را خارج کردم. شکل 24.2 محل تجمع این انرژی راکت در کالبدهای دوم و چهارم قرار داشت. به کارگیری بلور در این مورد بسیار مؤثر است و روند تصفیه را تسریع می‌نماید. یکی دیگر از محسنات استفاده از بلورها محافظت شفاگر در برابر جذب ناخواسته هر مقدار از انرژی راکت بیمار است. در برابر جذب ناخواسته هر مقدار از انرژی راکت بیمار است. شکل 24.3 نشان دهنده وضعیت کالبدهای دوم و چهارم پس از استخراج مقدار زیادی از انرژی راکت است. نیزه یاد شده
به وضوح در ناحیه شبکه خورشیدی لایه پنجم یا کالبدهای کلیشه‌ای اتری قابل رؤیت بود. دسته نیزه کاملا در درون حوزه قرار داشت و شکلی حلزونی به خود گرفته بود. برای خارج کردن آن ابتدا میبایست دسته را صاف میکردم و سپس آن را به طور ناگهانی بیرون میکشیدم. سپس پالایش بیشتر محل زخم و تجدید انرژی حیاتی آن در دستور کار قرار داشت. در طی چند جلسه بعدی با همراهی راهنمایان به بازسازی هاله در لایه کلیشه‌ای کتری، هفتمین لایه، پرداختم. بدین منظور ابتدا قالب یا کلیشه اعضاء موجود در آن موضع و سپس چاکرای این لایه را بازسازی نمودم. شکل 24 نشانگر صحنه‌ای است که من در هنگام بازسازی چاکراها مشاهده می‌کنم. در این عمل شعاع‌های ظریفی از نور سفید طلایی از سر انگشتانم خارج می‌شوند که به سرعت حرکت می‌کنند و شبکه‌ای زرین از مخروط‌ها را می‌بافند که جایگزین چاکراهای آسیب دیده می‌گردد. آنگاه لایه آبی اتری، نخستین کالبد هاله، به درون مخروط‌ها سرازیر می‌شود و روی شبکه زرین را می‌پوشاند. دقیقاً به همان نحو که سلول‌های بدن سطح کالبد آبی رنگ اتری را می‌پوشانند. پس از اتمام کار بازسازی، چاکرا مانند تصویر 24-5 مشاهده می‌شود. نیلوفری زیبا متشکل از مخروط‌های زرین دوار. من و راهنمایان پس از بازسازی چاکرا جریان نیرو را که کدر و نامتعادل گشته بود بازسازی کردیم و ریشه چاکرا را به آن متصل نمودیم. بدین ترتیب پس از پایان یافتن مراحل شفا، بیمار همانند تصویر 7-13 فصل هفتم صاحب چاکراها و جریان اصلی نیروی سالمی شده بود. در طی 5 جلسه‌ای که این کار به طول انجامید، بیمار به طور روزافزون از قابلیت حرکت و آزادی عمل در موضع صدمه دیده برخوردار گشت. اینک تنش ناحیه پشت او کاهش یافته بود. در گذشته این کشیدگی در عضلات پشت عدم تعادل حوزه انرژی در آن ناحیه را جبران می‌کرد. علاوه بر این او اذعان کرد که اینک در زندگی آزادی عمل بیشتری دارد. 1 ماه بعد برای حصول اطمینان از درستی روند بهبودی معاینه کاملی از او به عمل آوردم. حال که بازسازی حوزه انرژی به پایان رسیده بود، او را به نزد متخصصی فرستادم تا به بازپروری جسمی بپردازد. میزان بهبودی انحراف مهره او دقیقاً مشخص نیست. این امر مستلزم اقدامات درمانی عمیق‌تری است. به مطلب مربوط به نور آبی متمایل به ارغوانی در فصل 23 مراجعه شود. درمان نوارهای مربوط به زندگی‌های پیشین در لایه کلیشه‌ای کتری. همانطور که قبلا گفته شد، یکی دیگر از شیوه‌های قرائت زندگی‌های پیشین قرار دادن دست‌ها بر روی نوارهای رنگین لایه کتری یا سطح تخم مرغی هاله است. بدین وسیله با تنظیم ارتعاشات خود با انرژی موجود در این نواحی می توانیم صحنه‌هایی از وقایع گذشته را مشاهده کنیم. نوار مربوط به زندگی پیشین که با وقایع زندگی جاری فرد مستقیما در ارتباط است، در ناحیه صورت و گردن بیمار و در فاصله 70 الی 100 سانتی متری بدن او قرار دارد. با قرار دادن دستها در مقابل صورت بیمار و حرکت دادن دست راست در جهت راست و دست چپ در جهت چپ می توانید عبور وقایع زندگی گذشته را در قالب زمان خطی مشاهده کنید. چگونگی استفاده از اطلاعات به دست آمده از این وقایع فوق‌العاده اهمیت دارد.
در این مورد نیز در صورت عدم آمادگی بیمار در میان گذاشتن وقایع با او کار درستی نیست. در صورتی میتوان این اطلاعات را با بیمار مطرح کرد که او تا حد زیادی تزکیه و تصفیه شده باشد. ممکن است این اطلاعات با زندگی کنونی بیمار رابطه عمیق داشته باشد. من هرگز این یافته ها را مطرح نمی کنم مگر اینکه با شخصیت بیمار کاملا آشنایی داشته باشم و از آمادگی کامل او مطمئن باشم. تاکنون جز در مواقعی نادر برای تغییر این نوارها اقدامی ننمودم. به اعتقاد من نباید در آنها تغییری به وجود آورد. گاهی در صورتی که بیمار در آن نواحی از درد شکایت داشته باشد، با فرو بردن دستانم در این نوارها آنها را پاکتر یا منورتر می کنم. گاهی نیز انرژی موجود در این نوارها در یک منطقه جمع می شوند که در این صورت آن را در سراسر طول نوار پخش می کنم. معمولاً در اثر این عمل بیمار تا حدودی تسکین می یابد و احساس سبکی می کند. به اعتقاد من این نوارها به تکلیفی مربوط می شوند که فرد در جهت رشد خویش برآوردن آن را در این زندگی بر عهده گرفته است. بسیاری از اوقات هنگامی که با این نوارها مواجه می شوم حس می کنم به حریم شخصی بیمار تجاوز کردم. بنابراین بلافاصله از کار در آن ناحیه صرف نظر می نمایم. حفظ حرمت قدرتی که در این سطوح برتر حال نهفته است بر شفاگر واجب می باشد. او تنها مجاز به انجام دادن کاری است که شفاگر و بیمار آمادگی آن را دارند. رعایت این قانون در تمام سطوح حوزه ضروری است. همواره به عشق بلا شرط که بزرگترین شفاگر است بیاندیش و به نقش خود در طرح عظیم کیهان احترام بگذار و در برابر این موقعیت فروتنی پیشه کن. مروری بر فصل 24. 1. چه ارتباطی بین برخی از موانع یا انسدادهای انرژی و تجربیات مربوط به زندگی‌های پیشین که در سطوح روانی مشاهده می‌شوند وجود دارد؟ 2. بین انسدادهای حوزه انرژی که به زندگی کنونی ارتباط دارند و موانع مربوط به زندگی‌های قبلی چه رابطه‌ای وجود دارد؟ 3. چگونه می‌توان با استفاده از پاس کردن، دست کشیدن، شوک‌های دگرزمانی را درمان کرد؟ 4. پس از خارج ساختن شوک دگرزمانی از حاله چه عمل مهمی باید انجام گیرد؟ 5. شفای شوک دگرزمانی چه هنگامی مناسب است و چه هنگام نامناسب؟ آیا اصولاً این عمل ضرورت دارد؟ 6. انسدادهای مربوط به زندگی‌های پیشین چگونه در حوزه انرژی باقی می‌ماند؟ 7. جابجایی جریان مستقیم چیست؟ رابطه این تغییر را با تجربه‌ای که به گذشته مربوط است توضیح دهید. سرفصل‌هایی جهت اندیشیدن. 8. اگر زمان تسلسلی نیست، زندگی گذشته چه مفهومی دارد؟ بخش 6. خوددرمانی و شفاگر معنوی. اگر طبیبی خود را شفاده. عیسی مسیح. مقدمه. استحاله و مسئولیت پذیری. تنها شما مسئول تندرستی خویش هستید. اگر مشکلی جسمی دارید باید برای پیروی از برنامه درمانی تصمیم نهایی را اتخاذ کنید. در تصمیماتی این چنینی باید نهایت دقت را به عمل آورید. برای شروع از شیوه‌های درمانی موجود یکی را برگزینید. به چه کسی اعتماد دارید؟ برای تشخیص و تعیین اعتبار هر شیوه چه مدت از آن پیروی می‌کنید؟ پاسخ این پرسش‌ها تنها با تفحصی عمیق در تجربیاتتان نهفته است. اگر به فرد به خصوصی اعتماد ندارید، اشکالی ندارد. به نفرات دوم، سوم و یا
حتی روشی دیگر متوسل شوید. اگر در مورد اظهارات متخصصی در رابطه با بیماری خود دچار سردرگمی و آشفتگی شدید، از او سوالات بیشتری بپرسید. برای کسب اطلاعات بیشتر در مورد بیماری خود به مکتب موجود مراجعه کنید. مسئولیت تندرستی خیش را بر عهده بگیرید. گذشته از تمام اینها، خود را به تشخیص اولیه محدود ننمایید، بلکه آن را به منزله پیامی برای تفحص بیشتر در خویش و شیوه‌های درمانی موجود در نظر گیرید. علم پزشکی غرب پاسخ‌های بسیاری را در آستین دارد، اما نه همه پاسخ‌ها را. اگر این دانش برای درمان بیماری به خصوصی مؤثر نباشد، به جستجو در منابع دیگر ادامه دهید. تمام منابع را کاوش کنید. مسلماً از کثرت دانستنی هایی که به تندرستی و وجود شما مربوط می شود شگفت زده خواهید شد. این تفحص زندگی شما را به گونه‌ای متحول خواهد کرد که هرگز انتظار نداشتید. افراد بسیاری را می شناسم که در نتیجه بیماری خود به شعفی بزرگ و درکی عمیق از زندگی دست یافتند. اینان به ارزش زندگی پی بردند و به موفقیت‌هایی دست یافتند که پیش از بیماری حتی تصور نمی‌کردند. اگر صرفاً طرز تلقی خود را نسبت به بیماری تغییر دهیم و ظرفیت پذیرش را در خویش افزایش دهیم و درک کنیم که بیماری پیامی است که آموزشی در بر دارد، نه تنها در سطح فردی بلکه در مقیاسی ملی و جهانی بر ترس خود از بیماری‌ها چیره می‌شویم. در این بخش به توصیه‌هایی در باب حفظ تندرستی می‌پردازم. این توصیه‌ها مشتمل بر تمرینات روزانه‌ای است که مناسب‌ترین آنها را برمی‌گزینید. به علاوه پیشنهاداتی نیز در مورد رژیم غذایی مناسب، مکان و فضای زندگی و پوشاک ارائه می‌دهم. اما برای حفظ سلامتی بیش از هر چیز به عشق نیازمندید. عشق به خویشتن برترین شفاگر است و نیازمند تمرین روزانه میباشد. فصل 25. سیمای طب نوین. بیمار شفاگر می شود. همگام با بروز تحول در دیدگاه ما نسبت به بیماری ها، شیوه های درمانی نیز متحول می گردند. با کسب مهارت بیشتر در تشخیص و درمان بیماری ها می توانیم برنامه های درمانی را نیز منحصر به فرد کنیم. هر انسانی منحصر به فرد است. بنابراین در درمان هر بیماری ترکیب متفاوتی از عوامل درمانی به کار می رود. حتی هر جلسه درمانی نیز با دیگری تفاوت دارد. شفاگر در هنگام شفا و مجراگری باید مجهز به اطلاعات کافی و عشق وافر بوده با راهنمایان معنوی خود رابطه‌ای عمیق داشته باشد. هرچه شفا ظریف‌تر و خالص‌تر می‌گردد، در واقع به هنر نزدیکتر می‌شود. در اینجا برای روشن ساختن دورنمایی از آنچه که شفاگر در پیش رو دارد، روند درمانی بیماری را ذکر می‌کنم که بیش از 2 سال به نزد من می‌آمد. نام او دیوید است. دلیل چنین انتخابی این است که مورد او نشانگر شفا در تمام سطوح حاله است. این مثال نشان می‌دهد که هنگامی که شفا در دوره‌ای طولانی انجام شود، تا چه عمقی می‌تواند در ساختار شخصیتی بیمار نفوذ کند. طبق اظهارات هیوآن، عنصری معین که در زمانی معین به مقدار معین تجویز شود، به عنوان ماده‌ای استحاله‌گر عمل می‌کند. در مورد دیوید، من از تلفیق روش‌های پاس کردن، دسترسی مستقیم به اطلاعات و تحلیل روانی بهره گرفتم. ادغام این شیوه ها با ابتکار و مسئولیت پذیری خود بیمار انجام گرفت و نه تنها در معالجه او مؤثر بود،
بلکه تحولاتی عمیق در زندگی وی ایجاد نمود. تنها دلیل بروز این تحولات وسیع قبول مسئولیت کامل توسط بیمار بود. همواره یافتن علت اولیه بیماری در حکم کلید است. دسترسی مستقیم به اطلاعات همیشه در این راه ابزاری ذی قیمت محسوب می گردد. در این مورد دلیل بیماری از دیدگاه وقایع زندگی جاری، علل روانی، سیستم اعتقادی بیمار و طرح حیات معنوی او مورد بحث قرار می گیرد. شفای دیوید در کالیفرنیا بزرگ شد. والدین او روانشناس بودند. او عاشق اقیانوس، موج سواری و آفتاب بود. وی دکترای خود را در رشته حرکت شناسی عضلات بدن انسان از دانشگاه کالیفرنیا دریافت کرد و سپس به تدریس مشغول شد. او بعدها مدتی در هندوستان زندگی کرد و در آن سرزمین عاشق دختری آمریکایی شد که آن نام داشت. رهاورد دیگر او از این سفر بیمار شدن وی بود. آنان به آمریکا بازگشتند. در طی 4 سال بعدی دیوید برای معالجه خود به سرتاسر ایالات متحده سفر کرد و در این مدت تشخیص هر یک از پزشکان با دیگری تفاوت داشت. برخی بیماری هپاتیت مزمن را در او تشخیص دادند و برخی دیگر از ویروس‌های ناشناخته گرفته تا تشخیص‌هایی از قبیل مسئله به ذهنت مربوط می‌شود و در واقع مشکلی نداری. در این اثنا انرژی او به سرعت رو به کاهش بود و کار کردن روز به روز برای او دشوارتر می‌شد. هنگامی که به مطب من آمد، انرژی لازم برای 1 یا 2 روز را دریافت می‌کرد. سپس با ناپدید شدن این انرژی چند روزی را در بستر می‌گذراند. هنگامی که دیوید نخستین بار به نزد من آمد، حاله او مانند شکل 25 الف بود. بارزترین و خطرناکترین اختلال در حوزه انرژی او پارگی و باز بودن چاکرای شبکه خورشیدی بود که میبایست در تمام لایه‌های ساختاری حاله دوخته میشد. این شامل 7مین لایه نیز میشد. دومین مسئله مهم مربوط به اختلال چاکرای اول بود. این چاکرا به سمت چپ متمایل و مسدود شده بود. در اثر این اختلال قابلیت جذب انرژی از طریق چاکرای پایه از میان رفته بود. نتیجه این دو اختلال حوزه‌ای کاملا تهی از انرژی بود. این خلأ از لحاظ جسمی به شدت بارز بود، زیرا بخش عمده‌ای از انرژی جسمی از طریق چاکرای اول جذب می شود. فصل 11. علاوه بر مشکلات فوق، خلأ و ضعف در ناحیه چاکرای دوم نیز مشاهده می شد که نه تنها به فعالیت ضعیف جنسی وی مربوط می شد، بلکه بر سیستم ایمنی بدن وی نیز اثری منفی بر جای گذاشته بود. در این ناحیه یک غده لنفاوی وجود دارد. در اعماق گرداب چاکرای قلب نیز انسدادی مشاهده میشد که آن نیز به واسطه غده تیموس به سیستم ایمنی بدن مربوط می شود. این انسداد در حدود 2/3 بخش پایینی چاکرای قلب را اشغال کرده بود. بر اساس تجربیاتم این اختلال به رابطه بیمار با خداوند و اعتقادات او در مورد ماهیت مشیت الهی مربوط می شود. بعداً در این مورد بیشتر بحث خواهم کرد. مرکز گلو از انرژی کافی برخوردار نبود. این مرکز به ارتباط با افراد، مسئولیت پذیری و داد و ستد انرژی مربوط است. چشم سوم سراسر مسدود بود. این انسداد تا اعماق سر و غده صنوبری امتداد یافته بود. چاکرای تاج نیز ضعیف و فاقد انرژی کافی بود. به طور کلی حاله او
پژمرده و تیره بود. در معاینه اعضای داخلی بدن مقادیر زیادی انرژی تیره و راکد در ناحیه کبد به چشم می‌خورد. در این موضع لایه‌های بدرنگی وجود داشت. یکی سبز تیره لزج، دیگری زردی کریه و در اعماق این منطقه در نزدیکی نخاع مناطقی سیاه رنگ دیده میشد. قالب اتری کبد به طور کلی پاره بود و تغییر شکل داده بود. در بررسی دقیق‌تر ارگانیسم‌های عفونتزای بسیاری را مشاهده کردم که از لحاظ شکل و اندازه گروهی به باکتری‌ها و گروهی به ویروس‌ها شبیه بودند. این ذرات در ناحیه میانی تن من جمله لوزالمعده، طحال و لوله گوارشی پراکنده بودند. بر روی لوزالمعده گردابی کوچک با حرکت دورانی ملایمی قرار داشت که صدایی ناهنجار و تیز تولید می‌کرد. این اختلال معمولاً در بیماری‌هایی مشاهده می‌شود که مانند دیابت یا هیپوگلیسیمی به سوخت و ساز قند خون مربوط هستند. سراسر حوزه با کمبود انرژی و ضعف روبرو بود. جریان‌های جاری از لایه ششم که در حالت معمولی میبایست قوی و درخشان بودند، سست و تیره می‌نمودند. قدر مسلم این شخص بسیار بیمار بود. توصیه من به دانشجویان شفاگر این است که در اینجا مطالعه کتاب را متوقف کنند، حوزه را بررسی کنند و طرح پیشنهادی خود را برای شفا مشخص نمایند. ابتدا از کجا آغاز می‌کردید؟ آیا با ارسال انرژی تا حد ممکن حوزه بیمار را شارژ می‌کردید؟ چرا؟ پارگی لایه هفتم را چه هنگام ترمیم می‌نمودید؟ چرا؟ به نظر شما علت اولیه بیماری چه بود و در حوزه به چه شکلی متجلی می‌شد؟ آیا روند بهبودی بیمار سریع بود؟ چرا؟ در تشریح روند درمانی که در پی می‌آید به تمام این پرسش‌ها پاسخ داده می‌شود. ترتیب شفا. مرحله اول: پاکسازی، شارژ و بازسازی حوزه. در طول چند هفته نخست ابتدا به پالایش حوزه و تقویت چاکرای اول و سپس به تدریج ولی مستمراً به ترمیم چاکرای سوم پرداختم. گاهی از اوقات به مدت 30 الی 45 دقیقه می نشستم و دستانم را بر موضع شبکه خورشیدی و کبد قرار می دادم. به دلیل ضعف در چاکرای سوم شارژ نیرومند حاله میسر نبود، زیرا ممکن بود این عمل پارگی چاکرای مذکور را افزایش دهد. در طول این ایام تقویت و تصفیه چاکرای اول نسبتاً ساده بود. این کار به طور منظم و گام به گام انجام می شد. اما در هر جلسه بیشترین تمرکز بر ناحیه میانی تنه قرار داشت. به دلیل تحولات بسیاری که ایجاد آن ضرورت داشت، ترمیم پارگی های حاله مدت زیادی به طول انجامید. من نمی توانستم حاله را به طور کامل شارژ کنم، زیرا با ارسال انرژی زیاد یا پارگی چاکرای سوم افزایش می‌یافت و یا انرژی بیشتری از آن نشت می‌کرد. به طور معمول در هر جلسه به پالایش، شارژ و ترمیم بخشی از چاکرای سوم می‌پرداختم و سپس مهری موقتی بر موضع جراحت قرار می‌دادم تا در طول هفته آینده خود را شفا دهد. هفته بعد نیز اندکی پیش می‌رفتم. برای ترمیم ساختار حاله هر هفته عمق نفوذ به حاله را افزایش می‌دادم و در روندی گام به گام ابتدا به پاکسازی و سپس به بازسازی نواحی مورد نظر می پرداختم. ترمیم ساختار لایه اتری در
اولویت قرار داشت. سپس به بازسازی لایه کلیشه‌ای کتری کبد و پس از آن سایر قالب‌های اعضاء بدن در حال و چاکراهای مربوطه پرداختم. با گذشت هفته‌ها انرژی دیوید روندی نزولی را آغاز کرد و به جای نوسان به طور یک نواختی در حد پایین باقی ماند. این امر از نظر او مؤید پیشرفت نبود، ولی از نظر من روال امور موفقیت آمیز بود. بر اساس مشاهدات من حوزه به تدریج خود را تنظیم می کرد. در این مقطع انرژی او به جای دارا بودن ضربان‌های شدیدی که ناشی از تلاش بدن برای جبران ضعف بود و سپس عدم توانایی در استمرار ضربان جبرانی، به سطحی نقصان یافت که بدن او عملاً در این شرایط قادر به تحمل آن باشد. به اعتقاد دیوید این شرایط کاملاً ناامید کننده بود. بالاخره چاکرای اول در موقعیت تقویت شده خود تثبیت شد و چاکرای دوم آغاز به تقویت شدن نمود. سپس او انرژی و قوای جنسی خود را به دست آورد و احساس صدمه پذیری عاطفی در او کاهش یافت. هیوآن در 3 ماه اول بیشتر اوقات تجویز خاصی انجام نمیداد و فقط به من میگفت که دیوید به اندازه کافی به سخنرانی‌های روانشناسی و معنوی گوش کرده و گویی حکمت فلکی در گلویش گیر کرده است. بنابراین در این مرحله از شفا زیاد به رواندرمانی او نپرداختم. این کار در این برهه در اولویت نبود. آنچه که اهمیت داشت شارژ و ترمیم حوزه بود. سرعت کار شفاگر به وسیله میزان تحمل بیمار تعیین می گردد. در نهایت حوزه دیوید برای عبور مقدار کافی از انرژی با ارتعاشات بالا تقویت شد و اینک پرداختن به لایه هفتم بسیار میسر بود. سپس دیوید درخواست اطلاعات بیشتری را آغاز کرد و برای ادراک مفهوم بیماری خود در مقیاس فردی در زندگی پرسش‌هایی را مطرح نمود. ترتیب شفا. مرحله دوم: علل روانی و برخی از علل اولیه. هنگامی که حرکت دورانی چاکرای سوم که با ذهن خطی ارتباط دارد روانتر شد، اطلاعات دقیق‌تری در مورد دیوید به دست آمد و به تدریج تصویری از علل اولیه بیماری او به دست آمد. همانطور که در فصل 8 ذکر شد، بین هر مادر و فرزندی پیوندهای عمیقی وجود دارد. این پیوند هنگامی به وجود می آید که کودک در رحم مادر است و پس از تولد به شکل ریسمانهایی همانند بند ناف بین این دو برقرار می گردد. این ریسمان چاکراهای سوم را به هم پیوند می دهد. علاوه بر این، پس از تولد پیوندهای عمیق‌تری نیز بین چاکراهای قلب مادر و فرزند برقرار می شود. پارگی چاکرای سوم دیوید در آغاز دوران بلوغ رخ داد. او در این دوران در برابر مادری تحکمگر و سلطه‌جو سر به طغیان برداشت. پیش از این دوران دیوید برای جلب رضایت مادر خود دست به هر کاری زده بود. والدین او که هر دو روانشناس بودند نادانسته از دانش خود در جهت اعمال سلطه به فرزندشان بهره جسته بودند. راه حل دیوید برای به دست آوردن استقلال مانند بسیاری از نوجوانان بود. او پیوندهای خود را با والدین قطع کرد. متاسفانه تنها شیوه‌ای که برای نیل به این مقصود می شناخت گسستن ریسمانهایی بود که او را به مادرش پیوند میداد. در نتیجه آنچه که باقی میماند ریسمانهایی آویزان و حفره‌ای در شبکه خورشیدی بود. مسلماً در این هنگام طبیعی ترین راه ممکن
یافتن فردی دیگر و برقراری پیوند با او به جای مادر بود. در چنین شرایطی هر کسی مادر را به جای خود سرزنش می کند. متاسفانه دیوید مجدداً با زنهایی رابطه برقرار کرد که همانند مادرش سلطه‌جو بودند. حوزه انرژی او به طور خودکار افراد سلطه‌جو را به خود جذب می‌کرد، زیرا به برقراری ارتباط با این نوع از انرژی عادت داشت. این احساس از نظر او کاملا طبیعی بود. افراد هماهنگ یکدیگر را جذب می‌کنند. این روابط ناخوشایند او را به جستجوی خیش ترغیب کرد و در نهایت او را به آشرامی در هندوستان کشاند. دیوید به تدریج درک کرد که مشکل اصلی در درون خود اوست. از نظر قلبی هرگز پیوندی قوی بین چاکرای چهارم دیوید و مادرش وجود نداشت. مادر از ابتدای امر هویت مستقل دیوید را نپذیرفته بود. هنگامی که هنوز این پیوند برقرار بود، او احساس می‌کرد که باید خود را با خواسته های مادرش تطبیق دهد. مفهوم دیگر این عمل خودفریبی است. دیوید در دل احساس می‌کرد به او خیانت شده است. در نهایت او باید می‌آموخت که این پیوند را به زوجه‌اش منتقل کند تا با به کارگیری توانایی‌های جنسی به مردی کامل مبدل شود، زیرا این احساس با به کارگیری قوای جنسی به کمال می‌رسد. ولی طبیعی است که او هرگز قادر به برقراری چنین رابطه‌ای با عشق اول خود یعنی مادر نبوده است. اما اشکال در اینجا بود که او پیوندی قلبی خود را با مادر گسسته بود و در برقراری ارتباط با زنی دیگر الگویی برای پیوند چاکرای قلب بین این دو وجود نداشت. این مشکل در یافتن جفت مناسب و عشق ورزی به او تولید اشکال می کرد. مشکل بعدی دیوید در برقراری رابطه متقابل این بود که نمیدانست چگونه از طریق قلب با عشق پیوند برقرار سازد. این مشکل او را به هندوستان و به نزد گرویی کشاند که بنا به گفته دیوید صاحب قلبی بزرگ بود. او در طی تجربیات خود در آشرام شیوه برقراری ارتباط از راه قلب را آموخت. او این رابطه را ابتدا با گرو و سپس با دختری که در آنجا ملاقات نمود برقرار کرد. اما دریافت که با برقراری پیوند قلبی با گرو به تدریج اراده خود را از دست می دهد. او سعی داشت که عشق بلا شرط را بیاموزد، ولی شرطها یکی پس از دیگری رخ می نمودند. هنگامی که اراده خود را از دست داد، احساس کرد که مجدداً به او خیانت شده است، ولی این بار مسئله صرفاً بر سر دوست داشتن فردی دیگر نبود، بلکه عشق به بشریت و خداوند مطرح بود. اینک مشکل به رابطه اراده دیوید و مشیت پروردگار مربوط می شد. تأثیر این اختلال در چاکرای قلب او آشکار بود. دیوید دریافت که اکنون پسر خوب مادرش نبود، بلکه پسر خوب گرو و خداوند بود. او و آن تصمیم به ترک آشرام گرفتند و در صحنه جدایی او از گرو پارگی دیگر در شبکه خورشیدی رخ داد. ولی در این میان او شیوه استفاده از کانون قلب را آموخته بود و برای نخستین بار در طول زندگی از طریق چاکرای قلب و شبکه خورشیدی پیوندی عمیق با یک زن برقرار کرده بود. انگیزه جستجو برای یافتن عشق مطلق و پذیرش کامل در انسان بسیار قدرتمند است و همین انگیزه منشأ آموزش‌های بسیاری برای اوست. مطابق یافته‌های من در دهه 70 بسیاری از اعضای مجامع معنوی گشودن کانون قلبی خیش را آموختند، اما درست مانند دوران کودکی تا حد زیادی استقلال عمل فردی خود را از دست دادند. بسیاری از افراد
بدون اینکه قابلیت بکارگیری عشقی آتشین در جامعه را در خود پرورش دهند، این عشق را در حدی توسعه یافته آموختند. این اشکال زمانی برجسته تر می گردد که عشق در دوران کودکی تجربه نشده باشد. این افراد پس از تجربه عشق در جامعه محدود فوق که متاسفانه در این گذر بخشی از اراده آزاد خود را نیز از دست می دهند، اکنون باید با حفظ این عشق در قلب خود به اراده خداوند تسلیم شوند. البته منظور تجلی اراده خداوند از دیدگاه قلبی فردی است، نه تعابیر دیگران از مشیت الهی. دیوید در روند بهبودی خود مشکلات مزمن فیما بین خود و نامزدش را غیر قابل تحمل یافت. او در حال متحول شدن بود و در نتیجه ارتعاشاتش افزون می‌گشت، حال آنکه نامزدش از این تحول بی بهره بود. بنابراین اکنون حوزه انرژی آنان مانند گذشته دارای ضرباهنگی یکسان نبود. هر کسی در روابط دراز مدت با این پدیده آشنا می شود. اگر شما تغییر کنید ولی همسرتان کماکان در وضعیت آگاهی قبلی به سر برد یا سرعت تحول او با شما هماهنگ نباشد، روزی فرا خواهد رسید که از اینکه مدت طولانی با یکدیگر زندگی کرده اید شگفت زده می شوید. پرسش این است: آیا در این شرایط دیگری نیز خود را به سطح آگاهی جدید خواهد رساند؟ این امر با توسل به عشق و شکیبایی امکان پذیر است. اگر چنین نشد، در نهایت یکی دیگری را ترک خواهد کرد. دیوید و آن برای حل این معضل آغاز به همکاری نمودند. آنان با عشق و صمیمیت بسیار در جستجوی علل روانی وضعیت موجود برآمدند. علایق اصلی دیوید به کار، آزادی عمل و بازاریابی توانایی‌های فردیش معطوف گشت، ولی آن می‌خواست به پیروی از گرو ادامه دهد و زندگی متفاوتی را بنا نهد. علاوه بر ریسمان‌های مادر و فرزندی، افرادی که با یکدیگر در ارتباط هستند نیز دارای ریسمان‌های پیوندی از جنس انرژی هستند. این ریسمان‌ها از طریق چاکراها به هم متصل هستند. در روابط سالم این ریسمان‌ها شفاف و به رنگ طلایی درخشان یک نواخت و از طریق بیشتر چاکراها به یکدیگر متصل هستند. در بسیاری از موارد اینها استمرار ریسمان‌های ناسالمی هستند که از اوان کودکی بین کودک و والدین برقرار بوده است. این ریسمان‌های ناسالم دارای رنگی تیره هستند و مراکز خورشیدی را به یکدیگر متصل می‌کنند. هنگامی که کیفیت رابطه‌ای از ناسالم به سالم متحول می‌شود، ریسمان‌های ناسالم باید قطع شوند، انرژی دریافت کنند و به عمق هسته وجودی فرد اتصال یابند. این ریسمان‌های ناسالم پیوندهای وابستگی هستند و باید به حوزه خود فرد متصل شوند تا اتکا به نفس در او به وجود آید. دیوید و دوستش به تدریج ریسمان‌های وابستگی خود را گسستند. این عمل بسیار وحشت‌آور است. چنین فردی معمولاً خود را بدون اتصال به جایی در فضا معلق و سرگردان می‌بیند. در طی این عمل فرد امنیت مستحکم موهم را رها می‌کند و آن را با اعتماد به نفسی قابل انعطاف جایگزین می‌نماید. کسی که از همسرش جدا شده باشد یا او را در اثر مرگ از دست داده باشد، این پدیده را درک می‌کند. بسیاری از مردم همسر را نیمه بهتر خویش می‌دانند. به کرات شنیدم که داغ از احساس دوپاره شدن یا از دست دادن نیمه برتر خویش سخن میگویند. در این شوک خطرناک، قربانی فکر می‌کند سراسر بخش پیشین بدنش از هم دریده شده است که در واقع حقیقت نیز دارد. بسیاری از اوقات پس از جدایی دو نفر از یکدیگر، من ریسمان‌های معلق را به وضوح می‌بینم. ترتیب شفا، مرحله سوم.
عناصر استحاله‌گر. هرچه دیوید قدرت خیش را باز می‌یافت، نقش فعالتری را در شفا ایفا می‌کرد و پرسش‌های تخصصی تری را با هیوآن در میان می‌گذاشت. او می‌خواست در مورد شیوه‌های درمانی جسمی اطلاعاتی بیشتر کسب کند. هنوز میکروارگانیسم‌های موجود در نیمتنه دیوید را می‌دیدم. مسلماً او به چیزی نیاز داشت. دیوید مطالبی را در مورد نوعی سرم کانادایی شنیده بود که در درمان بیماری‌های ناتوان کننده مؤثر بود. او در مورد لزوم مصرف آن پرسید. هیوآن پاسخ داد نه، در واقع شاید مؤثر باشد، ولی داروی نیرومند دیگری نیز وجود دارد. هیوآن به من گفت که این دارو به ترکیبات کنین که برای درمان مالاریا به کار می رود شباهت دارد. وی سپس تصویری از یک استخر شنا را به من نشان داد و گفت که قسمت اول کلمه مورد نظر کلورین است، درست مثل کلور که در استخر می ریزند. نام دارو چیزی شبیه به کلورین کنین یا کلوروکوئین بود. هیوآن معتقد بود که با مصرف این دارو کبد دیوید پاک خواهد شد و سپس تصویری از کبد دیوید را به من نشان داد که به وسیله مایعی نقره‌ای رنگ در حال پاک شدن بود. او افزود دیوید میتواند این دارو را از پزشکی در نیویورک، یعنی محل زندگی خودش، دریافت کند و ادامه داد او نباید دارو را به مقداری استاندارد و بلا تغییر مصرف کند، بلکه باید مقدار مصرف را با استفاده از حس برتر خیش و به کارگیری آونگ به طور روزانه تنظیم کند. دیوید جستجوی خود را آغاز کرد. هفته بعد هنگامی که با مقداری کلوروکوئین به مطب من آمد، در جا میخکوب شدم. من هرگز نام این دارو را نشنیده بودم. دیوید در مورد این دارو از پزشکی پرسیده بود و پزشک بلافاصله کتابی را از کتابخانه خود برداشته به تشریح موارد استعمال این دارو پرداخته بود. این دارو بیشتر در درمان هپاتیت مزمن کاربرد داشت. از آنجا که تشخیص پزشک و هیوآن با هم مطابقت داشت، او مصرف میزان معمول دارو را آغاز کرد. او همراه با مصرف دارو به طور روزانه مقدار مورد نیاز را به وسیله آونگ تعیین می کرد. مصرف این دارو ظرف مدت 5 روز نه تنها از لحاظ جسمی بلکه از نظر عاطفی نیز تأثیری چشمگیر بر دیوید به جای گذارد. او عمیقاً دچار عذابی عاطفی شد و با مشکلاتی که قبلا گفته شد روبرو گشت. دیوید می‌دانست که در حال گذراندن مراحل پالایش میباشد. او می‌خواست برای درمان خود عواطف یاد شده را مجدداً تجربه کند. پس از 5 روز آونگ دستور توقف مصرف دارو را صادر کرد. هیوآن به دیوید گفته بود که بلافاصله 1 الی 2 هفته پس از آغاز مصرف کلوروکوئین از چای‌های تصفیه کننده و ویتامین‌ها استفاده کند. با مشاهده حاله دیوید پس از قطع دارو متوجه شدم که ستون فقرات او که قبلا لزج و به رنگ قهوه‌ای متمایل به زرد بود، در اثر دشارژ توکسین‌ها و پاکسازی سایر عفونت‌های داخلی تصفیه و پالایش می‌شود. مصرف چای‌های تصفیه کننده ضروری بود. چندین روز دیگر آونگ مجدداً فرمان مصرف کلوروکوئین را صادر نمود. دیوید میبایست مجدداً چند روز دارو را مصرف میکرد و همین کار را هم کرد. سپس مجدداً چند روز مصرف آن را متوقف نمود. هر بار که مصرف دارو را آغاز میکرد، لایه جدیدی از حالش به پاکسازی خود میپرداخت و هر بار قوی‌تر، سرزنده‌تر و تواناتر میشد. در ضمن هر بار میکروارگانیسم‌های بیشتری بدن او را ترک می‌کردند و حاله او درخشانتر و کاملتر می‌شد. او حقیقتاً در حال استحاله بود. گاهی برای کمک به روند شفا، هیوآن مصرف ویتامین یا نمکی به خصوص
مانند فسفات آهن را به برنامه او می‌افزود. از هیوآن پرسیدم که چرا کلروکوئین را زودتر معرفی نکرد. او گفت که حاله دیوید آنچنان صدمه دیده بود که پیش از ترمیم قادر به تحمل تأثیرات نیرومند این دارو نبود. در طی دومین مرحله شفا، هنگامی که دیوید به مقابله با علل روانی مشکلات خویش می‌پرداخت، او و آن چندین بار روابط خود را قطع کردند. آنها حدوداً 1 دهه در کنار یکدیگر زندگی کرده بودند و میبایست مسائل زیادی را بین خود حل میکردند. آنان به تدریج از هم دورتر شدند و در نهایت جدا شدند. از دیدگاه حوزه انرژی، اکنون که پارگی شبکه خورشیدی دیوید ترمیم شده و حاله او به وسیله شارژ درخشش زیادی یافته بود، دیگر با ارتعاشات زوجه قدیم خود منطبق نبود. آن تصمیم گرفته بود از راه دیگری متحول گردد، به راه خود رفتن و آفرینش زندگی نوین. دیوید در راه بازیافتن نیروی خود به مسئله رابطه‌اش با خداوند و مشیت الهی برخورد و برای یافتن رد پای مشیت الهی در اراده خیش مدیتیشن را در پیش گرفت و با این عمل به تدریج انسداد عمیق چاکرای قلب خود را پاک کرد و به قلب خیش تسلیم شد. امانوئل در 1985 گفته بود: اشتیاق به رهایی هرچه بیشتر تو را در بند می کشد، زیرا رهایی تسلیم اشتیاق نمی گردد، بلکه خود را به تسلیم می کند. واپسین آموزه هر روح تسلیم کامل به مشیت پروردگار است، تسلیمی که در قلب متجلی می گردد. اشتیاق به رهایی هرچه بیشتر تو را در بند می کشد، زیرا رهایی تسلیم اشتیاق نمی گردد، بلکه خود را به تسلیم می کند. واپسین آموزه هر روح تسلیم کامل به مشیت پروردگار است، تسلیمی که در قلب متجلی می گردد. در اندک زمانی دیوید با زنی آشنا شد و با او رابطه دوستی برقرار کرد. این رابطه برای او کاملا مناسب و انرژیزا بود. با قرائت حاله او متوجه شدم که حوزه انرژی دوست تازه‌اش مرهمی بر آلام اوست. به نظر می رسید حوزه انرژی دیوید در اثر حضور دوستش منبسط می شد، در حالی که پیش از این در رویارویی با افراد حاله خود را منقبض می کرد. در اینجا یک بخش دیگه از کتاب حال درمانی با دستان شفابخش به پایان میرسه. امیدوارم که از شنیدن این قسمت لذت برده باشید و اگر این بخش براتون مفید بوده لطفاً لایک کنید و اون رو با دیگران به اشتراک بگذارید و انرژی مثبت را گسترش بدید. تا درودی دیگر، بدرود.